مسیر تریدر شدن چه شکلیه؟ راهش چیه؟ اصلا سیکل درآمدی این کار به چه شکله؟ ریسکامون چیه؟ دغدغه هامون چیه؟ میدونی طرز فکر درست. این طرز فکر درست مرحله ایه که اکثرا ایگنورش میکنن. ورودش پندینگ داره، مکانیکی نیست. و نکته مهم در بحث یادگیری سیستم، من انسان کجاشم؟ سیستمی که من انسان توش وجود نداشته باشم سیستم نیست، یه چیز مسخره است. اینجا جاییه که افراد یا تو همین مرحله لفت میدن یا توش گیر میکنن و یا اینکه اشتباه میرن. اگه تو این مرحله من دارم اشتباه میرم به خاطر اینه که طرز فکرم که مرحله قبلی بود یا شکل نگرفته یا اشتباه شکل گرفته. حالا من اینا رو پاس بکنم دیگه میشم یه آدمی که انگار لایسنسشو گرفته دستش. خب سلام مجدد، امیدوارم خوب باشید. بدون فوت وقت بریم سر موضوعمون. مسیر تریدر شدن چه شکلیه؟ راهش چیه؟ چرا اینو داریم توضیح میدیم؟ به نظرم رسید با صحبتی که همیشه با افراد و دانشجوها داشتیم مهمه که اینو بدونیم که اولا بدونیم کجای این مسیریم، اگه جاییش اشتباهی بوده اصلاحش بکنیم و توقعمون رو درست بکنیم. این به نظرم مهمه. یک بار بررسی بکنیم که این مسیر واقعی چه شکلیه. بریم سر اصل موضوع. اولش یه آشنایی اولیه است، درسته؟ که معمولا خیلی جذابه ولی غلطه. باورهایی که اونجا شکل میگیره معمولا غلطه. مثل چی؟ این کار زمان زیادی از آدم نمیگیره، سرمایه نمیخواد، راحته، پول خیلی زیادی رو قرار راحت به دست بیاریم، یا چند تا چیزی که نوشتم، هر وقت دوست داری میتونی کار بکنی، درسته؟ یه لپتاپ یا یه گوشی برمی‌داری و هر جا بری میتونی بزنی، یا این که مثلا فکر کنی کنار 10 تا کار دیگه میتونی این کارو بکنی. اینا غلطه، اینا باوره غلطیه ولی جذابه. اشکالی هم به نظرم نداره. شاید واقعا انسان اگه واقعیت هر کاری رو در این دنیا بدونه اساسا اصلا دنبال هیچ کاری نره. اوکی، نمیگم اشکال داره ولی بدونیم که این باورها یه سریاش غلطه. آره این کار شاید زمان زیادی از ما نمیگیره، ولی چرا میگم شاید این باور درست نیست این شکلی نگاه کنیم؟ چون اگه بخوای ببینی که مثلا 1 ساعت قراره پای استیشن بشینی، خب 40 دقیقه پای استیشن بشینی، دانشجوها اینو خوب درک کردن. 1 ساعت قبلش نمیتونی تو خیابون باشی، یعنی 1 ساعت قبلش باید یه جای آروم باشی، درسته؟ اینجوری میشه که انگار این کار بیشتر از روزی 40 دقیقه داره زمان ما رو میگیره. بعدش یه ذره ذهنت باز به هم ریخته است، درسته؟ یعنی یه ملزوماتی داره که یه ذره بحث رو متفاوت میکنه. در مورد این که فکر میکنیم هر وقت دوست داریم میتونیم بگیریم، تبلیغاتی میشه از عمد که کار رو راحت جلوه بدن، که بگن که آره هر وقت دوست داری صبح بیکاری اون سشن رو بگیر، شب بیکاری این کارو بکن. اشتباهه. ببینید نمیخوام واردش بشم، موضوع الانمون نیست. یک سیستم معاملاتی در شروع یک منطق اولیه داره. خب منطق اولیه یه فکت همیشه درسته، ربطی به این که من علی سعدی بیام بگم من تو بازار دیدم اینجوری میشه پس اینو برام بگیرم نداره. این غلطه. نه، یه منطق اولیه‌ای داره. نمیخوام خیلی الان بازش بکنم. این منطق اولیه رو من باید برم ببینم با ذات بنیادی چه چیزی هماهنگه، پس رو اون کار میکنم، سشنش معلوم میشه، فلانش معلوم میشه، درسته؟ پس اینم آنچنانی دل بخواه ما نیست. اما میگم اشکالی نداره، فقط مهمه که ما بدونیم کدوم تفکرات اولیه‌مون که جذاب بودن ولی غلط کدومشونن، که خب اینا با ما نمونن دیگه. یا میبینی طرف 5 ساله تو این کاره ولی هنوز اون یه باور اشتباهی از اون اول میده. پس این مرحله اول. بعدش به نظرم چیزی که مهمه در مسیر تریدر شدن بحث طرز فکره. طرز فکر درست یعنی چی؟ ببینید این که من بدونم دارم تو این بازار چی کار میکنم، هدف من به عنوان یه سوداگر چیه، طرز فکر من چیه. سوداگری با سرمایه‌گذاری فرق داره. خب شاید اصلا زیاد به بازارهای مالی با دید سرمایه‌گذاری فکر کردن الزاماً جذاب نباشه، اصلا الزاماً لازم نباشه برای کسی که خودش یه کار و بیزینسی داره. اصلا شاید اینجا معنی پیدا نکنه. خب یه ذره اگه بخوام بازش بکنم که منظورم از طرز فکر درست چیه، یه چند تا مثال میخوام براش بزنم. ببینید مثلا این مهمه که من بدونم در سوداگری هدف یک معامله‌گر اینه که من قراره هیجان رو بگیرم
نه الزاما واقعیت رو. خب که دنبال بایدها نره، دنبال آنچه باید باشد نره. بعضیا تو تحلیل بنیادی یا تو ساختارها دنبال بایدن. باید این موجه کامل بشه، این خبره اینجوریه، باید اینجوری بشه. چرا؟ چون دنبال واقعیت و ارزش افزوده است. این اصلا به درد من اسپکیولیتور نمیخوره. خب اینه که میگم طرز فکر. پس من دنبال گرفتن هیجاناتم. حالا میرم تحلیل میکنم اینا رو بگیرم. چی رو قراره بگیرم؟ حرکات محتمل چقدرشو بگیرم؟ نه همشو، نه بیشترشو، حتی نه یک چیزی که بین تمامی حرکات وجه مشترک داره. یعنی اگه اینقدر رفته یا اینقدر رفته یا اینقدر رفته، همشون این مقدار رو رفتن. یه فیلمی داریم مشکل اصلی افراد در معامله گری، اونو ببینید. منظورم از طرز فکر ایناست. خب یا مثلا اگه من قراره رو داو جونز و نزدیک کار کنم، چرا دارم رو اینا کار میکنم؟ خب یا اون سیکل کار من به چه شکله، اصلا سیکل درآمدی این کار به چه شکله، ریسکامون چیه، دغدغه هامون چیه. میدونی طرز فکر درست یعنی من همه جوانب کار رو بشناسم و بدونم دارم چی کار میکنم. خب فقط بحث این که من سود کنم نیست، این که از چه مسیری قراره چقدر سود به دست بیارم بحثه. این به نظرم مرحله دومیه که افراد ایگنورش میکنن، حالا یا خودخواسته یا ناخواسته. چون ببینید یه واقعیت تلخی وجود داره. البته من هدفم این نیستش که این کار رو سخت جلوه بدم، نه، من میخوام واقعیتش رو جلوه بدم. خب یه جاهایی خوبیه، آسونیه، یه جاهایی سختیه، بد و خوبی هم نیستا، واقعیتشه. ولی قبول بکنیم که همه اتفاقا میخوان آسون جلوش بدن. کارگزاری میخواد آسون جلوش بده چون سودش تو اینه که همه بیان برن اونجا یا هر جای دیگه. اون کسی که داره آموزش میده میخواد ساده جلوه بده که همه رو جذب بکنه. الان هم که کلا سیستم بازار سیاه این کار شده این شکلی که همه یه سری آموزش رایگان دارن با یه سری اهدافی که شما خودتون هم متوجهش نمیشین، که میخوان شما رو بفرستن یه جایی یا یه پراپ یا یه کارگزاری یه چیزی بشه. نمیخوام واردش بشم ولی این هست، نگاه هم کنین تابلوه. این طرز فکر درست مرحله ایه که اکثرا ایگنورش میکنن، خواسته یا ناخواسته. مرحله سوم ما چی میشه داستان؟ میریم وارد یادگیری یه سیستم میشیم که اینجا دوباره مرحله یه ذره سختیه. چرا سخته؟ کاملا طبیعیه که یه شخصی وقتی تازه این کار رو شروع کرده قوه تشخیص خوب و بد نداره و متاسفانه گفتم چون اهدافی در بازار سیاه وجود داره، آن دیتایی که همیشه وایرال تره، آدمایی که معروف ترن چون با این هدف اومدن و طبیعتا تو این ابعاد خیلی بهتر کار میکنن، دیتا درست که نمیدن یا بلد نیستن، بلدن باشن به نفعشون نیست دیتای درست بدن، باز به خاطر همین که شما قراره برید یه جایی. اما حالا کاری به اینش ندارم، میخوام بگم که این میرسیم به یک بحثی که سیستم به قول معروف معاملاتی رو بریم یاد بگیریم. اینجا چند تا نکته وجود داره. یکی این که اولا اون سیستم باید درست باشه. درست باشه یعنی چی؟ دو تا فیلم دارم، یکی چرا سیستم یعنی بازار مالی مکانیکی نیست رو ببینید، یکی اجزای سیستم معاملاتی، اونا رو حتما ببینید. اما یه سیستم درست بخوام کلی بگم، اولا یه منطق اولیه داره. خب بعد روی منطق اولیه باید بریم ببینیم ذات بنیادی چه چیزی با این سازگاره که این کجا گرفته میشه، پس یه جای محدود داره. این که مثلا تو با دیتای حجم یا مثلا یکی میگه وایکوف، یکی میگه دیتا لول 2، یکی میگه الیوت، یکی میگه آیسی، هر چی و جنگم سر این لغات نیست. بعد هر جایی رو میرن میبینن و بعد اصلا مثل هم این خنده داره. خب آقا یه سوال، یکی از چیزایی که برای ما مهمه میگیم سوداگرا باید رو CFD کار کنن چیه؟ این که میتونیم روش لورج داشته باشیم دیگه، چون میخوایم سوداگری کنیم، خرید و فروش کنیم. خب ما این لورج رو که داریم، WM مارکت لورج زیاد میده، واقعی هم میده، چون بعضیا هستن لورج رو میدن اما اون استاپ آوت لول شما رو هم میبرن بالا، یعنی عملا انگار الکیه، یا مارجیناتون رو زیاد میکنن. خب چون این اتفاق تو WM مارکت نمیفته. حالا میخوام چی بگم؟ لورجتون جدا، WM مارکت 20% هم کردیت میده به شما. یعنی اگه مثلا $10,000 داری، جدای از لورجی که داری
با $12,000 میتونی معامله بکنی. دیگه چی میخوای؟ از این بهتر. ورودش پندینگ داره، مکانیکی نیست. و نکته مهم در بحث یادگیری سیستم، من انسان کجاشم؟ سیستمی که من انسان توش وجود نداشته باشم سیستم نیست، یه چیز مسخره است. خب مکانیکیه. اگه شما توش وجود نداشته باشی میتونه به یه ربات تبدیل بشه. میگی نه، میتونه به هوش مصنوعی تبدیل بشه. خب به درد نمیخوره. این یعنی سیستم نیست. درسته؟ پس قوه انسان هم توش هست. این تشخیص چشم من هست. یه کاری که ربات و هوش مصنوعی نمیتونه بکنه هم توش هست. وگرنه این کار به این شکل اصلا جلو نمیرفت. که این که چرا ربات نمیتونه معامله بکنه، حتی اگه هوش مصنوعی باشه، حتی با تکنولوژی 50 سال بعد، اصلا یه موضوع دیگه است. ربطی به پیشرفت علم نداره. محتوا دارم در موردش. خلاصه تو این مرحله ما میرسیم به یک سیستم. همه این مخاطرات اگه حل بشه، مرحله سوممون پاس میشه. این مرحله‌ایه که افراد توش گیر میکنن. پیدا کردن دیتای درستش 99% سخته. اون 1% هم پیدا میکنی باید بشین روش کلی فکر کنی، چون دیتای درستش به اون شکل وجود نداره، دلیل داره. خب نمیخوام الان واردش بشم. اینجا جاییه که افراد یا تو همین مرحله لفت میدن یا توش گیر میکنن و یا اینکه اشتباه میرن. اگه تو این مرحله من دارم اشتباه میرم، به خاطر اینه که طرز فکرم که مرحله قبلی بود یا شکل نگرفته یا اشتباه شکل گرفته، نسبت به تحلیل، نسبت به کاری که داریم میکنیم، نسبت به ذات بازار، نسبت به اینکه اصلا من قراره کجا رو بگیرم، چی رو قراره بگیرم، چیا رو میتونم تحلیل کنم. خب این از این مرحله که رد میشه، من تازه یه سیستمی رو یاد گرفتم. مرحله بعدی چیه؟ تمرین روی اون سیستم. ما گفتیم که آقا من انسان یک جایی هم تو این دیگه، یه قسمتیش دست من انسانه، من یه بخشی از این ساختارم. خب این انسانه یه هنر داره یاد میگیره. فرمول 2 + 2 نیست، یه هنره، مثل نقاشی کشیدن. خب پس نیاز به تمرین داره. من باید اینجا تمرین بکنم. خب من باید خودم بالغ شم. حالا دقت کنید، هنوز تا اینجا مشکل روانشناسی رو در موردش صحبتی نکردیم، چون وجود نداره. دقت بکنید مرحله بعدی چی میشه؟ میشه مشکلات روانشناسی. چی شد که مرحله‌شو جدا گذاشتم؟ 2 تا نکته در موردش وجود داره. یه سری مشکلات روانشناسی خیلی آماتوری و ساده تو این مسیر حل میشه تا اینجا. یه چیز مسخره ساده که طرف نمیدونم استاپ نمیذاره و نمیدونم اوورترید میکنه و خارج از سیستم میزنه و اینا خیلی چیزای آماتوریه. اینا تا اینجا شما درست بیای حل میشه. تو این مرحله تازه مشکلات روانشناسی شخص شما میزنه بیرون. مثلا اگه من استرس میگیرم، یا اگه میترسم، یا اگه زیادی شجاع میشم، یا اگه تمرکز ندارم، دلیلش چیه؟ خب این اینجا تازه میزنه بیرون. یعنی دقت کنید، من سیستم رو یاد گرفتم، باور درست دارم، رو سیستم تمرین کردم، از نظر فنی درست شد، تازه میزنه بیرون. باید برم دنبال مشکلات روانشناسی که این باید ریشه یابی بشه، من روش کار بکنم، فکر بکنم، سیمپیچی ذهنمو به شکل روانکاوانه باز بکنم، ببینم چه طرز فکری داره، اشتباه عمل میکنه. یه فایل صوتی توی کانال تلگرام دارم، فکر میکنم باید راه حل مشکلات روانشناسی یه همچین چیزی رو سرچ بکنید، اونو گوش بدید. مدلی که ما باید اپروچ بکنیم تو حل این مشکلات رو اونجا توضیح دادم. پس من اینجا میرسم تو این مرحله به بحث روانشناسی. مرحله بعدی چیه؟ حالا من معتقدم وقتی همه اینا تموم شد، ما شدیم عین یه آدمی که آموزش‌هاش کامل شده، مثل یه خلبانی که آموزش‌هاش کامل شده، حالا باید بره هی ساعت پروازیشو زیاد بکنه. یا مثل یه جراحی که از دانشگاه فارغ التحصیل شده. خب تو دانشگاه در پزشکی شما کار میکنی، اینجوری نیست همش درس بخونی. تو بیمارستانی، چه میدونم، حالا تو مقاطع مختلف اسمش فرق داره، کار میکنی. تو خلبانی هم همینه. خب خیلی کارا همینه. اینجا باید بریم دنبال کسب تجربه. اینجا من یه فیلمی گذاشته بودم، چه زمانی، روی حساب ریل بریم. توی کانال تلگرام و اینستاگرام میتونید دمو رو سرچ بکنید، پیداش بکنید.
من میگم یه همچین چالشی ما برای خودمون ایجاد بکنیم که توضیح دادم. مثلا بدترین حالت سیستم من کجاست، رو دمو بتونم اونو ببینم، پاسش بکنم، جبرانش بکنم، بعد برم تو ریل پول کوچیک و فلان، با دیتیل اونجا توضیح دادم. حالا من اینا رو پاس بکنم دیگه میشم یه آدمی که انگار لایسنسش رو گرفته دستش. بعد میتونم برم پول رو زیاد کنم، میخوام با چه پولی کار بکنم یا هر کار دیگه‌ای که میخوام بکنم. پس این خیلی مهمه. یه نکته تو این مرحله آخر که حالا گفتیم اصطلاحاً این چالشش رو پاس بکنیم، خیلی‌ها به این به شکل یک وقت تلف کردن نگاه میکنن. خیلی‌ها به این به شکل پشت کنکور موندن نگاه میکنن. این غلط. اینو درک بکنید. زمانی که داره سپری میشه تجربه شما داره زیاد میشه. شما پشت یک سدی گیر نکردی مثل کنکور یا مثلا سربازی بگید من اینجا گیر کردم زمان دارم همینجوری درجا میزنم. نه، چون این خیلی مهمه. خیلی مهمه که شما متبحرتر بشی. این از گفتم همه معمولا تو مرحله 2 و 3 یعنی یکی طرز فکر یکی سیستم گیر میکنن یا میان جلوتر چالش‌ها رو جدی نمیگیرن. یعنی این مسیر رو تعارف که نداریم. شما میتونی ایگنور کنی، جامپ کنی، هی بپری، بدتر عقب میافتی. پی ساختمونت، ستون ساختمونت شله، مستحکم نیست. وقتی میری جلو هی میریزه و از نظر ذهنی افراد فکر میکنن که تا آخرش رفتن یه بار، برای همین بدتر ناامید میشن. یه چیزی رو بذارید بدون تعارف بهتون بگم و جدی بگیرید. هر جایی از این مرحله رو، حتی اون پاس کردن آخرش رو دور زدید، ایگنور کردید، جامپ کردید، حتی طرز فکر اولیه رو، هم وقتتون رو تلف کردید، هم راهتون رو طولانی تر کردید، هم مهمتر از همه انرژی ذهنی، روحی و هزینه مالی برای خودتون تراشیدید. انرژی روحیتون هم از دست دادید. خیلی مهمه که بدونید این کار چقدر خطرناکه، که اینا رو جامپ نکنید، ایگنور نکنید. خب این از این. شاید سوال همتون حالا این باشه همه اینا با هم چقدر طول میکشه؟ اولا یه نکته بهتون بگم، همه اینا قرار نیست با کلاس اومدن و اینا چیز بشه. یعنی مثلا کار و تمرین بر روی سیستم، حتی برای دانشجوی خودم گفتم اوکی اگه میخواید کوچ بگیرید برید تمرین کنید، مثلا برید کوچ بگیرید، ولی قرار نیست همش با من باشید. اصلا اینم درست نیست. یه وابستگی ایجاد میشه، اون جدیت در شما از بین میره. نه، خیلی از این مسیر رو باید خود شخص جلو بره. یکی اینو دقت کنید. ولی کل این پروسه هم بسته به آدمش متفاوته. اما با توجه به اینکه بخواید همه اینا رو درست بکنید، من بعید میدونم، تا حالا ندیدم در بهترین حالت این کارها بخواد زیر مثلا حدودی دارم میگم دیگه، مثلا 4 5 6 سال کمتر طول بکشه. تازه همه رو اگه درست برید. یه چیز دیگه مهمه در مورد زمانی که گذاشتید. افراد میان میگن من این سال زمان گذاشتم. اصلا شما بگو 200 سال زمان گذاشتی. بحث اینه که شما چقدر این زمانی که گذاشتی رو درست طی کردی، در مسیر درست طی کردی. یه آدمی الان آدما اینجوری ان، مثلا یه سندرومه، طرف چون میره دانشگاه میاد فکر میکنه داره دانشگاه میره، فکر میکنه داره علمش زیاد میشه، فکر میکنه آدم علمیه، در صورتی که صرف رفتن و اومدن که علمیش نمیکنه، که ارزش افزوده علمی ایجاد نمیکنه، که کاری که شما داری میکنی. پس اگه در مسیر درست نباشی لطفاً اونو از تجربه خودتون حذف کنید، از اینکه انقدر سال من زمان گذاشتم حذف کنید. این از این. امیدوارم منظورم رسونده باشم. سعی کردم خیلی خلاصه کلیت موضوع رو بگیم. خب من چیزای تخصصی و خیلی ریزه ریزه تو چه بحث روانشناسی پلیلیستا رو برید ببینید، چه تو بحث سیستم، چه تو بحث خیلی چیزای دیگه گفته بودم. خواستم یه شمای کلی، یه نمایی از بالا بدیم به قضیه که ما کجاییم، کجای کاریم و فلان و اینها. امیدوارم خوب باشید. روز و شبتون بخیر. خداحافظ.